موفقیت گنجیه که همه دنبال به دست آوردنشن، اما فقط یک سری از افراد حاضرن که بهای اون رو پرداخت کنن. سلام به شنوندگان عزیز پادکست شکست. امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. من محمد کلهر هستم که به همراه دوست خوب و عزیزم محمد جواد رستمی اینجاییم تا باز هم با یه اپیزود دیگه در خدمتتون باشیم. اپیزود سوم ما راجع به مفهوم و تعریف موفقیته که در وهله اول ببینیم موفقیت چیه و توی گام بعدی بررسی کنیم که چجوری موفقیت به دست میاد. ما این دو گام رو توی اپیزودهای جداگانه بررسی کردیم تا هم تایم اپیزود خسته کننده نشه و هم طبق قولی که بهتون داده بودیم اپیزودهامون بیشتر از تایمی که گفتیم نشه. خب آماده اید که بریم سراغ اصل مطلب؟ تعریف موفقیت از نظر هر کس میتونه معنای جداگانه‌ای داشته باشه، اما اکثرا این تعریف رو توی به دست آوردن و رسیدن به نتیجه مطلوب میدونن، در صورتی که موفقیت خیلی وقتا توی از دست ندادن و نگه داشتنه، مثل نگه داشتن یه دوست خوب و صمیمی یا یک پارتنر خوب. بعضی وقتا همین که بتونیم شرایط رو ثابت نگه داریم یه موفقیت خیلی بزرگ محسوب میشه. مثال این حرفم میشه زمانی که ما همه رقبامون توی بازار دارن ضرر میکنن، همین که ما ضرر ندیم و بتونیم توی اون شرایط بازار خودمون رو از ضرر دادن حفظ کنیم، یه موفقیت خیلی خیلی بزرگه. خیلی وقتا این ذهنیت به دست آوردن باعث میشه که ما قدر داشته‌هامون رو ندونیم. البته ذهنیت زیاده خواه بد نیست، اشتباه متوجه نشیم، اما ممکنه باعث این بشه که از داشته‌هامون لذت نبریم. پس همیشه نمیتونیم بگیم که موفقیت توی به دست آوردنه. اما خب متاسفانه تعریف خیلیامون تعریفایی که از تلویزیون، سوشال مدیا و خیلی عوامل دیگه شنیدیم. یعنی همون تعریفای ظاهری از موفقیت که موفقیت رو توی خرید ماشین، ساعت، تلفن همراه، یه چیزایی که تقریبا دیگه هممون توی اینستاگرام مخصوصا دیدیم میدونیم. واقعیت ماجرا اینه که موفقیت توی این فضاها تبدیل به یک کلیشه شده. کلیشه‌ای که فقط رویا بافتن رو به ما یاد میده و نه رویا ساختن رو. اما توی دوره‌ای که هممون باید دنبال جلو زدن و رقابت با خودمون باشیم، باید یه درک درست و یک مفهوم صحیح از موفقیت داشته باشیم. از اول باید بدونیم که چی میخوایم، باید بتونیم قضیه رو توی مغزمون شرح بدیم و از همه مهمتر باید بتونیم اون رو روی کاغذ بنویسیم که دقیقاً درک ما از موفقیت چیه. و زمانی که تعریف ما همون تعریف‌های پیش پا افتادن مثل خرید ماشین و گوشی و این مسائل باشه، ما دائما توی درجا زدنیم و توی این چرخه بی هدفی گیر میکنیم. طبیعتا نتیجه این کار فقط میشه یأس و ناامیدی. و چون اساساً توی این مدل اهداف حسادت که خودش رو نشون میده، ما قطعاً دچار حس عقب موندگی از باقی افراد میشیم. خب پس اگه اینا تعریف موفقیت نیست، پس واقعاً تعریف موفقیت چیه؟ دنزل واشنگتون درباره تعریف موفقیت جمله خیلی قشنگی داره که میگه من نمیدونم موفقیت چه معنایی داره، اما برای من موفقیت یعنی آرامش درونی. رسیدن به اون آرامش یه روز خوب رو برای من رقم میزنه. یه تعریف ساده و جالب، اما برای رسیدن به مفهوم موفقیت باید تعریفتون رو فقط بر مبنای خودتون مشخص کنید. پیشنهاد میکنم که این جمله رو اصلا قاب کنید، بزنید به دیوار و هر روز نگاهش کنید. این زندگی شماست و تعریف شما از موفقیته که مهمه. هدف از تعریف موفقیت از دیدگاه خودمون اینه که اونها رو بر پایه انتظارات خودمون و شرایط موجودمون بررسی کنیم و تعریف کنیم. شرایط زندگی مخصوصا توی این موقعیت زمانی باعث شده که زندگیامون هرچند برای همه سخت اما با هم متفاوت باشه و دیدگاه هر کس نسبت به موفقیت باید دقیقاً بر اساس زندگی خودش باشه. یه مثال ساده که بفهمیم چرا باید موفقیت از دیدگاه خودمون تعریف بشه اینه که شما یک فرد معمولی رو در نظر بگیرین که به صورت عادی داره راه میره. خب طبیعتاً این کار طبیعیه برای این فرد، اما همین قضیه رو برای کسی که توی یک سانحه توان راه رفتن نداره مقایسه کنید. حتی چند قدم راه رفتن، حتی خیلی کوچیک برای این آدم یه موفقیت و دستاورد خیلی بزرگه. در کل
این جمله توی پادکست‌های ما زیاد بیان شده که هیچ وقت سعی نکنید تعریف بقیه رو زندگی کنید. حالا یه خواهش ازتون دارم. برای اینکه پادکست خیلی یک نواخت نشه، خواهش می‌کنم یه کاغذ در بیارین و همین الان مفهوم موفقیت رو برای خودتون روی کاغذ بنویسید. در همین بین که شما در حال نوشتنید، دوست دارم یکم دلی باهاتون صحبت کنم. سعی کنید وقت خودتون رو، انرژی خودتون رو صرف خوشحالی، سرزندگی و شادابی کنید. وقتتون رو برای پیشرفتتون بذارید و اهدافی رو انتخاب کنید که نه تنها برای خودتون بلکه برای بقیه هم مفید باشه. خواهشاً خودتون رو بزرگ ببینید. شما از اون چه که فکر میکنید تواناترید. و یه خواهش دیگه که دارم اینه که اهداف مادی شاید خیلی خوب و لذت بخش باشه، اما گذراست عادی میشه و بعد از یه مدتی دیگه اون حس خوب رو به شما منتقل نمیکنه. البته حرف ما این نیست که ماشین خوب خریدن بده. اتفاقا شما باید به خودتون توی این مسیر پیشرفتی که قرار دارین هدیه بدین و هر چیزی رو که علاقه دارید برای خودتون بخرید. اما مبنای اهدافمون رو باید خیلی بزرگتر قرار بدیم. چون دو حالت داره: یا به دست میاریم و انگیزه میگیریم و یا توی بازه طولانی ممکنه به دستش نیاریم و طبیعتاً سرخورده میشیم. خب زیاد از بحث دور نشیم. بعد از اینکه تعریفتون رو روی کاغذ نوشتین، حالا نوبت حرکت گام به گام شما به سمت جلوه که البته این بحث رو توی بخش پایانی بیشتر راجع بهش صحبت خواهیم کرد. اما دوست دارم این جمله رو اینجا بگم که واقعا شاید شاه کلید کل این اپیزود همین یه جمله باشه که میگه برای موفقیت امروزتون تلاش کنید و میبینید که تلاشتون شما رو به هدف اصلیتون نزدیک و نزدیکتر میکنه. این اصل پایداری شاه کلید موفقیت توی هر موضوع بحثیه. فرق بین ما با آدمای تاثیرگذار حتی توی تعریف هامون هم متفاوته. مثلا تعریف زیبای وینستون چرچیل از موفقیت یعنی حرکت از شکستی به شکست دیگر بدون از دست دادن اشتیاق. دوباره میگم، موفقیت یعنی حرکت از شکستی به شکست دیگر بدون از دست دادن اشتیاق. این تعریف جزو یکی از قشنگترین تعریفایی که میشه از موفقیت گفت. این تعریف خیلی قشنگ به ما ثابت میکنه که تو مسیر موفقیت شکست هست، درد هست، ناامیدی هست، اما اگه اشتیاقمون رو از دست بدیم بازنده بازی موفقیت مایی. و یه تعریف ساده و جالب از آقای استفان کاوی، نویسنده کتاب 7 عادت مردمان موثر، که پیشنهاد میکنم حتما این کتاب رو مطالعه کنید و توی پیج اینستاگرام ما مثلا مطالب درباره این کتاب گذاشتیم، میتونید ببینید. تعریف آقای کاوی اینه که میگه فکر کنید و ببینید دوست دارید بعد از مرگتون چه چیزی در مورد شما بگن. این دقیقاً میشه همون تعریف موفقیت از دیدگاه شما. این تعریف آقای استفان کاوی خیلی خیلی به درک درست مفهوم موفقیت از دید ما کمک میکنه. یادمه که توی یکی از همایشایی که رفته بودیم با دوستامون و همکارامون گفته شده بود که موفقیت رو همه میخوان و همه دوستش دارن، اما خیلی از این آدما فقط ادعای خواستن موفقیت رو در میارن، چون خیلی برای دیگران زندگی میکنن و طبیعیه که این ادا بتونه راضیشون کنه. متاسفانه بعضیا فقط گفتن درباره موفقیت رو دوست دارن و هیچ تلاشی هم نمیکنن. موفقیت شاید توی حرف ساده باشه و آسون، اما توی عمله که ثابت میکنه گفتارمون چقدر به اعمالمون نزدیکه و هر چقدر این فاصله کمتر باشه طبیعتاً رشد، پیشرفت و موفقیت هم فاصلش رو از ما کمتر میکنه. جیمز آلن میگه که برای موفقیت این 4 سوال رو از خودتون بپرسید. لطفاً این 4 سوال رو حتما یادداشت کنید، چون به دلیل شباهتی که به هم داره ممکنه که مفهوم رو کاملا متوجه نشید. سوال اول: چرا؟ سوال دوم: چرا که نه؟ سوال سوم: چرا من نه؟ و سوال چهارم: چرا الان نه؟ و بعد از جواب صادقانه‌تون به این سوال‌ها باید براتون ایجاد دغدغه بشه که چرا اصلا ما می‌خوایم موفق بشیم. تا دغدغه موفق شدن توی ما ایجاد نشه، تا فکر موفق شدن توی افکارمون ریشه نزنه، ما بدون حرکت ثابت میمونیم و تمام اون ایده هایی که داریم و تفکراتی که داریم رو باید زیر خروارها خاک دفن کنیم. حالا شاید یه سوالی که همه ما داریم ولی نمیدونیم چجوری بهش پاسخ بدیم اینه که اصلا ریشه موفقیت کجاست؟ یعنی چه عنصری باعث میشه که ما به موفقیت برسیم؟ پاسخش هم اینه
که ریشه موفقیت توی تصمیم‌های درسته. دوباره بگم، ریشه موفقیت توی تصمیم‌های درسته. حالا این تصمیم‌های درست یک سری پیش نیاز داره. یه زنجیره متصل به همه که خب معمولاً بهش زنجیره موفقیت میگن. حالا مفهوم این زنجیره چیه؟ میگه که ریشه موفقیت توی تصمیم‌های درسته و پیش نیاز این که ما تصمیم درست بگیریم تصمیم سازهای درسته. حالا اینجا برای همه سوال پیش میاد که تصمیم ساز یعنی چی؟ الان بهتون میگم. تمامی عواملی که قبل از تصمیم ما ممکنه روی تصمیم نهاییمون تأثیر بذاره یعنی تصمیم ساز. حالا این تصمیم سازا میتونن آدم‌ها باشن، کتاب‌ها باشن و یا شرایطی که ما داریم توش زندگی میکنیم. قسمت بعدی زنجیره ما میگه که لازمه یک تصمیم ساز درست اطلاعات درسته تا ما بتونیم از تصمیم سازهامون درست استفاده کنیم و در آخر این زنجیره میگه که ریشه اطلاعات درست در داده‌های درسته و اگه داده‌هامون دقیق بررسی بشن ما دقیقاً توی مسیر موفقیتیم. یعنی اینکه با درست تحلیل شدن داده‌هامون ما وارد مسیر موفقیت میشیم و دونه به دونه این زنجیره رو اگر رعایت کنیم طبیعتاً نتیجهش میشه یه چی؟ اونم موفقیت. البته که این فرایند فقط مختص بیزنس نیست. ما باید این فرایند رو توی زندگی روزانمون هم رعایت و پیاده کنیم و خب شاید هم خنده‌دار به نظر بیاد، اما اینو بدونید که رسیدن به برنامه‌های روزانمونه که ما رو موفق میکنه. در انتهای این بخش از اپیزود ما به این نتیجه رسیدیم که موفقیت مفهومی که باید هر کسی برای خودش تعریف کنه و در نهایت یاد گرفتیم که تحلیل درست داده هاست که منجر به موفقیت میشه. در اپیزود بعدی که پیوست همین اپیزوده قراره ما درباره چگونگی موفقیت صحبت کنیم و راهکار بهتون بدیم. امیدواریم که از شنیدن این اپیزود لذت برده باشین. حتما پیج اینستاگرام رو دنبال کنید. با امید خوشحالی تمام مردم ایران.